آیا استفاده از کاندوم میتونه در جلوگیری از بارداری یا حمل پیش شما مؤثر باشه؟ کدام انواع کاندوم وجود داره؟ در ضمن از او کاندوم شما را از کدام امراض محافظه میکنه؟ نکته چهارم ای که چقدر خطر با استفاده کاندوم در گرفتن حمل وجود داره. وطندارای عزیز، تمام خواهران و برادرانی که در هر کجای دنیا هستین و تعقیب کننده کانال یوتیوب دکتر شما هستین، من عرض ادب احترام دارم خدمت شما دوستا. امیدوار هستم که گرید باشین، حالتتان تایت، تازه، جست، با ورزش، زندگی مملو از عبادات، با تقوا، صادق و گل و گلزار. یک انسان خصوصیت یک انسان سالمی نمی است دیگه. یک انسان مفید، مؤثر و طبخوش. سلامای مرا در هر کجای دنیا که هستین پذیرا باشین. امیدوار هستم که ایام به کامتان باشه. با ادامه سلسله دروس های طبی قبلی خود که از طریق کانال یوتیوب دکتر شما به دست نشر سپرده میشه، امروز من میخوایم در مورد از این صحبت بکنم که بعض افراد اتو پرسیده هند، اتو پرسیده الالا کسی نمیبدمه، اتو پرسیده هند الا که الف کسی شده چشمه گفت، چشمه را الف گفت، کلمه را میکنه. اشتباس پیش میشه. ولی بعض اوقات میبینی که مثلا آهنگ احمد ظاهر یک جوان نوکار زمزمه میکنه کامل عمران، هی پادشه خوبان، هی او بچه. فرق بین الف و دو چشمه و عین و یارا در تلفظات باید متوجه باشی. عالمیل از نان خودم باید از الف دو چشمه برآمد. این میجسته که جاده را تور دادم. خب دوستای با عزت، گفتم اتر شما سوال پرسیده بودین که آیا استفاده از کاندوم میتونه در جلوگیری از بارداری یا حمل پیش شما مؤثر باشه؟ کدام انواع کاندوم وجود داره؟ در ضمن از او کاندوم شما را از کدام امراض محافظه میکنه؟ نکته چهارم ای که چقدر خطر با استفاده کاندوم در گرفتن حمل وجود داره. یگان را میبینی که تو فکر میکنه که ما از جوف بطن خود صحبت میکنیم. امی یک این مقدار تکست در کتاب کرنت آمده، این امیر امرای شما شریک میسازم. هر آن چیزی که تا امروز دکتر قیس گفته از در فرنج صحبت کرده. قدر از زیر امروز اگه کسی ندانه 10 سال بعد میدانه، 20 سال بعد میدانه که من چی گفته بودم. باز یک روز شاید عکسکای من برای یگانه دکتری که آگاهی را بلند می برد و تسلیت بود. بیادر وقتی که من زنده هستم قدر من بفهم. چی کنم من میلای گلله که بیادر پسان باز به من پرتی. درست؟ یک وقت قدرش میفهمید. عزیزای دل، ما در مورد شیوه های جلوگیری از حمل بحث داشتیم. اینه بیدوش. در کل تقسیم بندی کردیم که شیوه های جلوگیری از بارداری به 2 کاتگوری تصنیف بندی میشه. یکی عبارت از شیوه های هورمونال هست، دیگه شیوه های نن هورمونال. شیوه های هورمونی، شیوه های غیر هورمونی. شیوه های جلوگیری از حمل به شکل موقتی، شیوه های جلوگیری از حمل به شکل دائمی. خب یک نفر است نمیخواد که پای خود بند کنه. زن هم نمیخواد که پای خود بدوزه. نمیخواد هورمون استفاده کنه. نمیخواد که وجود خود را متقبل با عوارض بکنه که در سیر استفاده از هورمون پیش خانمه ها ایجاد میشه. بدون شک شیوه های دیگه جلوگیری از بارداری بر از اینا پیشنهاد شده. مبحث کانتراسپشن وقتی که در کتاب کنت ما در جابی قرار بگیره، یکی از شیوه ها عبارت از استفاده از کاندوم یا پوش هست. پس این ما
بحثش را باز میکنم. کاندوم هایی که استفاده میشه معمولا از لحاظ ترکیب کیمیایی یا از پولیوریتان ساخته شده، یا از انیمال ممبران ساخته شده، یا از لاتکس ساخته شده. مواد کیمیایی هست. مواد کیمیایی بعضش هیه، بعضش غیر هیه. اول مزایای از این کاندومی است که کسایی که فقره‌ای هستند، کسایی که عیاش هستند، کسایی که شریکای جنسی متعدد می داشته باشند که باید نداشته باشند، اگر از کاندوم های ساخت لاتکس و پولیوریتان استفاده کنه، در پالویی که احتمال پیشگیری می داشته باشه از حمله های ناخواسته، شما را محافظه میکنه از STD Sexual Transmitted Disease. چی است؟ این روابط جنسی نامشروع سبب انتقال کدام میکروبا میشه. تو را از ایدز محافظه میکنه، از زردی سیاه محافظه میکنه، از سیفلیس محافظه میکنه، از کلمیدیا محافظه میکنه، از گورونیا محافظه میکنه، از ویروس ها و باکتریا ها و از به طور مثال فنگس های محافظه میکنه که از طریق مقاربت های جنسی امکان داره از زن به مرد، از مرد به زن انتقال بکنه. این تنها در موضوع روابط جنسی نامشروع نیست. مثلا یک فرد خانمش زیگیل آلت تناسلی یا هرپس جینیتالس پیدا کرده، اگر مقاربت های جنسی به شکل نامسئولش صورت بگیره، طبیعیه که مردم میگیره. پس اگر کاندوم استفاده کرد، در حقیقت از این STD خود این مرد محافظه کرد. خانم خودش است، هیچ رابطه جنسی با کس دیگه نداره. بنابراین یکی از مزایای کاندوم عبارت از پیشگیری از STD هست، از Sexual Transmitted Disease. خب ما کاندوم های زنانه داریم، ما کاندوم های مردانه داریم. کاندوم مردانه اگر به شکل درستش استفاده شود، به شکل تنهایی و درست اگر استفاده شود، چانس و خطر گرفتن حمل 15% است. یعنی یک فرد است در معاینه خانه تو میایه، میگه دکتر صاحب والا حمل گرفتیم، پیشانیش دار شو بدار، چرا دا نعمت خدا پیشانی تو خو؟ میگه ناخواسته است. چی رقم ناخواسته است؟ بدار. والا با وجودی که احتیاط میکردن اینه تو یک گپ شد. با وجودی که مثلا اینا از پوش یا کاندوم استفاده میکرده، تو یک گپ شده. بله، به طریقه معمولی که استفاده میشه کاندوم 15% خطر حمل وجود داره. این که چرا من میگم؟ و اگر این مترافق با سپرموسایدل فام یا جیلز استفاده شود، بعض جیلا و قفای وجود داره که در پلی که کاندوم استفاده میشه، قفهای کشنده حالت تناسلی در سیستم تناسلی طرف مقابل هم استفاده میشه. در این صورت با چانس گرفتن حمل 2% است. 2%. عوارض کاندوم چی است؟ یا مثلا معایب کاندوم چی هست؟ یک، لذت را به مرد کم میکنه. پروسه را یک مقدار دل میسازه. یک مقدار پروسه را گنگ میسازه. چرا در جریان مقاربت جنسی تماس جلد با جلد از لحاظ عصبی باعث انتقال بیشتر سیاله به مغز میشه و امکان داره پلیژر یا لذت را در کل بلند ببره. در ضمن از او امکان دارد در جریان مقاربت جنسی پاره شود. امکان داره که یک مقدار مایع منوی در جریان مقاربت جنسی از بغلای کاندوم خارج شود و بعضا یک قطره میره جای خود پیدا میکنه و سبب القا میشه. و امکان داره که در جریان مقاربت جنسی بعد از انزال سیستم تناسلی فرد وقتی که خود شل ساخت، سبب خروج مایع منوی به طرق تناسلی زن شود و در نهایت القا صورت بگیره. برگ درختان سبز در نظر هوشیار هر ورق است و هر ورقش دفتر است معرفت کردگار. کلمه شعر غلط نکنم که در کل سوشال میدیا بگه نه دکتر بی سواد تو بیاتر من خود صوفی اشقری نیستم. میشه از پیش میگن چیز از مولوی صاحبا را میکشنه. این رو چرا میگم؟ بعضا میبینی که یک مرد 500 میلیون اسپرمش است، حرکت خوبش، تعداد خوب، کاونت خوب، انفکشن نه، 10 سال از ازدواج چیز پیدا نشده. ولی بعضا میبینی که یک فرد اسپرمش مثلا 5 میلیون 6 تا 7 اولاد داره. حیران میمونی. پروسه فرتیلیتی بسیار چیز عمیق است. بعضا گفته میشه که امکان داره یک دختر خانم حتی از یک قطره مایع منویی که در نیکرش میباشه حامله شود. یگان وقت مثلا حقایق جامعه است دیگه، مجبور بازگو بسازیم. یک دو نفر است نامزد هستند.
بچه مثلا خانه نامزاد خود میره در جریان معاشقه و موضوعات، یا با وجود که پروسه پنتریشن یا سکس مکمل صورت نگرفته، از یک معاشقه میبینی که طرف مقابل حامله میشه، یک سراسیمگی بلند میشه در جوامع سنتی افغانستان. یک طب از ولایت‌های صفات شمال مراجعه کرده بود، یک وقت جوان بود، میگفت دکتر صاحب در جریان چغل بازی طرف مقابل حمل گرفته. چغل بازی، درست؟ دیگه نال این پروسه امکان داره. به می خاطر موضوعات مغلق است. خب کاندومای زنانه وقتی که استفاده شود، خطر گرفتن حمل 5 الی 21% هست. 5 الی. پس اگر شما اینقدر ریسک را در گردن میگیرین و شیوای دیگه جلوگیری از حمل را خوش ندارین، یک انتخاب مناسب برای شما کاندومای اصل بوده میتونه که لاتکس درست بوده داشته باشه و در پاری از او از پاره شدنش یک ذره دلتان جمع باشه. تا دار بعد، الله حافظ.